کلیسای سن نیکولا توی شهر هامبورگ توی جنگ جهانی دوم اینو زدن، به قول بچه محلا پوکوندنش. یه حدود فکر کنم 20 سالی هم جوری که میگن مرمتش طول کشید. 2-3 تا مجسمه هست اینجا که کارهای خیلی خوبی هستن از نظر من، و یکی از جذابیت های این کارها اینه که اون نگاه خیلی بد و کثیف رو به جنگ داره. یعنی هیچ به اون دیدگاه رمانتیک و قهرمانانه به جنگ رو نداره. توی این کارا این برای من خیلی جالب بود، این کار و کمپوزیشنش. تو نگاه اول ما احساس میکنیم مجسمه سازی اصلا مجسمه سازی بلد نبوده، انگار یه عروسک، یه مترسک ساخته. ولی وقتی از نزدیک نگاه کنیم، جزئیات کار رو ببینیم، مهارت و چیره دستی مجسمه ساز مشخصه. مجسمه ساز کار اریک برکوولت هست. این کار سال 2004 ساخته شده طبق اطلاعات اینجا. کمپوزیسیون اثر یک اثر مخروطی یا هرمی هست. در واقع بیشتر به هرم میخوره چون که 4 ضلع داره و فرم از بالا میاد و به انتهای سر منتهی میشه. یکی از چیزهای جالب این کمپوزیسیون، مخروبه های کار بخشی از فیگور قرار گرفته، یعنی این پارا آجرها و این فیگور در کل یک بدنه رو تشکیل میدن و از هم جدایی ناپذیرن. یعنی اگه این مجسمه رو بردارن روی سکوی دیگه بذارن، ناقص کمپوزیسیون. آقای برکوولت خیلی خوب اومده از فضاهای منفی استفاده کرده که مجسمه جای نفس کشیدن داشته باشه. این فضاهای منفی که کار کرده، اینها بر حسب تصادف نیست و فضاهای منفی کار اینها بخشی از کمپوزیسیون حساب میشن که توی ریتم و حرکت و به حساب وزن کار تاثیر داره. ما وقتی به این کار نگاه میکنیم، اصطلاحاً دوره مجسمه سازی یه اصطلاح داشتیم، میگفتیم دست کالباس شده، یعنی فقط یک استوانه است و هیچ حس و فرمی رو نداره. تو نگاه اول ما فکر میکنیم همین جوری کار کرده، ولی از نزدیک خیلی با ظرافت و خیلی با زیبایی میاد روی برجستگی ها و مفصلای بدن کار میکنه. مثلا اینجا پشت رو گرچه تخته ولی یه اشاره کوچیک به استخون کتف انجام داده و خیلی قشنگ اومده هر گونه هیجان و بازی های اضافه رو از این گرفته و اثر به شدت غمگین هست. صورت مجسمه جزئیات نداره، در واقع این فیگور هویتش از دست داده، هیچی نداره و باز بر روی دست ها خود اون به حساب زبان بدن دست، این دستی که مشت شده در واقع القای درد هست و سری که خم شده، این پیچش بدن، کج شدن بدن در واقع القای درد انجام میده، القای درد رو میرسونه. و پاهایی که برهنه است، کفشی نیست و این باز شما نگاه کنید، این پای برهنه روی این تلی از خرده آجرها در واقع باز میاد اون حس درد و ضعف رو نشون میده. میتونه معانی سمبولیک هم داشته باشه، فقر که در اثر جنگ به وجود میاد و روی این مانورهای مختلفی دادن. لباس هیچ گونه چینی نداره، کاملا صاف هست و این خودش میاد باز اون زیبایی‌های اضافی و به حساب تزئینات رو از کار گرفته.
یه چیز خیلی جالبتر، تناسب این فیگور یک نوجوان هست و فرد بالغ نیست، هنوز مونده و میشه گفت شاید 13 یا 14 سال سن داشته باشه.